دوستانی که دستشان بالا هستن، من میخواستم یک پیشنهاد بکنم دوستا، کسان رفقایی که امی روم ابتکارش به دست دارن، در شروع یک کرونولوژی امی حوادثی که اتفاق افتاده در رابطه با ساختار حزب و به اصطلاح امی گروهی که به نام اصولگرایان هستند، تفاوت نظرها را در چی بوده، بالاخره کیها از اصول تخطی کردن، مشخص شود، بحث ها زنده شود، ما بفهمیم. گرچه ما میفهمیم یک سلسله مسائل، ولی اینجا شاید دوستایی وجود داشته باشن که نفهمن که اصلا بحث سری چی است. من پیشنهاد من بود که اینمی پس منظری همین مسئله را به صورت کرونولوژیکش دوستا با شهامت بیان بکنن، بگوین مشکلات در کجا بوده، که ها تخطی کردن و موقف دوستای ما چی هستن. حرف من بود دیگه، وقتی دوستا را نمیگیرم. عادی عزیز، تشکر از رومی بسیار زیبایتان. من صحبت زیاد ندارم، فقط میخواستم عرض کنم خدمت دوستا که در رابطه با گذشته حزب و اشتباهاتش و افتخاراتش فکر میکنم که بحث ها بعضا از عشق زیاد میشه یا از نفرت زیاد. با او خاطر این قضاوت ما میگذاریم برای دیگرها، یعنی کسایی که وابسته به جناها و فرکسیون ها هستن در صحبت های خود و نموه به بغض خود تبارز میتن. خب من آرزو دارم که این رومی که شما در نظر دارین رومی روشنگری باشه، طرحهای خود ارائه کنین، برنامه های خود ارائه بکنین و دوستا سوالای بکنن و شما اینجا کار خود پیش ببرین. این بهتر خود بود. یعنی منظوری میست که به طرف آینده باید نظر داشته باشین. خب بدون شک سر اشتباهات گذشته بحث شدن و نظر انداختن گپی بسیار معقول است. ما برای فردای وطن باید بیاندیشیم، نه که به طرف گذشته حرکت بکنیم. ما خب بسیار خوش هستم واقعا که یکی از نتیجه گیری های را که ما 4-5 سال قبل یک عده دوستا کرده بودیم امروز حقیقتش میبینیم به چشم و سر. همین تیم و همین گروهی که فعلا در حزب به اصطلاح مردم سکان رهبری را به دست دارن، اینا در تشکیل نوزت فراگیر که قرار بود باعث یک چتر فراگیر در بندنده نیروهای دموکراتیک ملی ترقیخواه در جامعه‌ای که در حال تشکل بود احزاب و گروه ها، اینا بر اساس فرکسیون بازی های خود، بر اساس جا طلبی هایشان باعث جلوگیری از اون تشکل وسیع البنیاد دموکراتیک شدن در قدم اول. و در مرحله دوم امینا بودن که تشکیل اونمو از دو حزب یک حزب واحد جلوگیری کردن. پیش از اینکه اینا به همین مرحله برسن ما بسیار افتخار داریم که از جمله 20 چند نفری بودیم که در یکی از کشورهای اروپایی علنا به اصطلاح جدایی و خلاف به اصطلاح عدم پیوستگی خود با اینا اعلام کردیم نظر به همه عوامل. و حالی که میبینیم که از درون از او حزب شما دوستا سر برآوردین و امیدوار هستم که انگیزه از این صرف مسئله تعیین یا انتخاب رهبر یا رئیس حزب نباشه. خلاصه به این نشوه که چون در انتخابات تقلب شد یا ای که مثلا کودتای انتخاباتی شد و ما از این برویدیم حالی میخوایم سازمان جداگانه خود داشته باشیم. من فکر میکنم که اگر به این خلاصه بسازین بازو دیگه ارزش خدا نمیتونه داشته باشه. من فکر میکنم پیشنهاد من به شما این است که یک کمی وسیع‌تر با طرز تفکر دیروز نه، برای که این حزب یک نیروی سیاسی برخواسته از مردم است و این مردم در کدام وضع قرار داره، کشور در کدام شرایط قرار داره، مسائل اساسی و عام فعلی امروزی وطن ساختن جامعه چگونه است، این کدام شعارهای درجه اول است، کدام بخش اقشار وسیع مردم در این منافع خود در شعارهای شما زینف میدارن. با این شعارها اگر بیرون بیاین و از وجود بکنین یقین دارم که برنده شما خواهد بودین. من زیاد حرفی گفتنی ندارم، بسیار قبل از وقت است، فعلا من قضاوت کردن نمیتونم. شما هم برای ما محترم هستین، دوستای دیگری که
در صفوف حزب مردم هستند، بهترین دوستای ما در اونجا هستند، اونا هم برای ما محترم هستند، ولی فکر میکنم که وطن ما با این قدر حزبای زیاد ضرورت نداره. بهتر است که شما این خب نظرم است، طرحم است که شعار یک جنبش وسیع فراگیر بتین، شعار جنبش وسیع فراگیر برای تأمین صلح و جلوگیری از همپاشیدن افغانستان، شعار وسیعی که مردم شمول باشه، وسیع ترین قشار را، گروه ها را، اعضا و شخصیت ها را با خود جمع بکنه که افغانستان فعلا به بودن و نبودش مطرح است. ساختن جامعه بدون طبقات مطرح نیست، سوسیالیسم مطرح نیست، حتی جامعه رژیم دموکراتیک و مترقی مطرح نیست، یعنی بودن افغانستان مطرح است. افغانستان حفظش باعث یک کشور مستقل مطرح است. در اینجا چون شما تازه با کار آغاز میکنین، نظر من این است که این شعارها را مطرح بکنین و البته دعوت اساسیتان اهداف فکری و ایدئولوژیک و افتخاراتتان با خود دارین، هر کس تفکر خود داره، اندیشه خود داره. شما میتونین که حزب داشته باشین و در قالب حزب شعارها را مطرح بکنین، ولی من میگم که اگر امکان داشته باشه به حیث یک گروه علمی شعار فراگیر جبهه نمیگم که متشکل از کل اعضا و گروه ها باشه، میگم جنبش وسیع توده‌ای مردمی فراگیر به حیث مجموع خلق افغانستان به خاطر حفظ افغانستان، به خاطر حل یک سلسله قضایایی که افغانستان مردمش از هم جدا ساخته، متفرق ساخته، یک انقطاع ملی در جامعه افغانستان وجود داره، این از بین برده شده. با این شعارها اگر در عرض وجود بکنین، ما یقین دارم که پس چرا نمیگین که هیچ چیز مطرح نیست؟ چرا هیچ چیز والا نمیفهمم که شما اگر دست بالا بگوین که هیچ چیز مطرح نیست. یعنی هیچ چیز مطرح این نیست که مطرح این است که افغانستان تجزیه شود، باید مطرح این است که امی تیم فاسد فاشست طالب وابسته به اجنبی با حاکمیت خود ادامه بده و این باعث سیاسی شود که یک بخش دیگه از افغانستان در برابر از این قرار بده، یک جنگ شمال و جنوب، یک جنگ قومی دیگه در افغانستان برابر بفته و پلان و برنامه‌ای که باید افغانستان تجزیه شود عملی شود. این چیز مطرح است. چطور این چیز مطرح نیست؟ شعار اساسی، حرف اساسی اینمی مطرح است، ولی اینمی گروهی که حزب مردم خودم میگه در کنار همینا هستن. اینا به خاطر از این گروه ها متفرق ساختن که فلان شخصشان معاون وزیر دفاع شود، فلان مقام و قوم و قبیلهشان در فلان موقف قرار بگیره، یعنی سطح نظر و فکرشان تا این حدود پایین آمده. به خاطر من وقت دوستا رو نمیگیرم، به شما تبریک میگم جسارتتان و امیدوار موفقیتتان هستم. تشکر از توجهتان. خب به هر صورت دوستا، من به خاطر دست بالا کردم که اساسا یک پیشنهاد داشتم برای پیشبرد کارهای بعدی روم و یکم به ادامه صحبت‌های بسیار خوبی آقای حسرت و جوش افغان که یک قسمت نظریات مرا ابراز کرد میخواستم خدمت دوستا با عرض برسانم. در رابطه با روم من فکر میکنم که یعنی مسئله ای که چگونه یک ساختار فراگیری باید در افغانستان به وجود بیاید، اگر همین مبحث ادامه پیدا بکنه به نظر من بهتر است تا ای که مسائل بسیار ذات البینی، مسائل محدودی دو گروهی از یک حزب یا شاخه های حزب دموکراتیک خلق افغانستان یکی سر دیگه اتهام وارد بکنن، حرفا بزنن، خب ترخواد باشه. به نظر من اگر امیر روم مشخصا به همین جهت حرکت بکنه، خود دیگر روم هست که ما بحث‌های عمومی را میکنیم و ما شما کلگی شرکت داریم، ولی این روم اگر همین مسیر بگیره ما شما هر کس میتونه نظر ابراز بکنه، صحبت بکنه، کار خوبی خواهد شد. دیگه در رابطه با مسئله که ما خوشبختانه نظر ما بود و امروز از جناب دوست عزیز بسیار گرامی آقای کارگر بدل کارگر شنیدم و همین شعار مطرح کرد که آرمان مشترک میهنی برای ساختار یک تشکیل یک تشکل سیاسی فراگیر، اگر من غلط نشنیده باشم من میرم مطرح کردن
ما آرزومندی از این دارم که اینمی حزب دموکراتیک خلق افغانستان بقایایش، اعضایش، گروه های چپ دیروزی دیگر سالمترین فرزندان مردم افغانستان هستند. صرف نظر از اینکه این احزابی گروه ها در گذشته چه کارهای را انجام دادن، چه اشتباهات را مرتکب شدن، در نبود یک طبقه متوسط که از او روشنفکر متمایل به لیبرالیسم و دموکراسی بورژوایی که ما میگیم در افغانستان، اینمی نخبترین و گل سرسبت ترین کسانی که باید علمبردار دموکراسی در افغانستان باشند امینا هستند و اینا به نفع نیروهای دموکراتیک است که برای احیای از اینا در چوکات یک ساختار جدید کمک بکنند و این برای تامین وحدت ملی افغانستان، برای تشکیل یک حزب فراگیر بسیار زیاد ممت ثابت میشه. یعنی ما مشخصتر بگویم پرچمی های دیروز، خلقی های دیروز، سازایی های دیروز، ساعت دادیم تلاش جان، من زیاد صحبت نکنم نفهمیدم. خب شعله های دیروز بقایایش، حتی افغان ملتی های دیروز با خلقی ها نمیشه. خب که این امینا نخبترین افراد و اشخاصش به زیر یک چتر فراگیر ملی که برای احیای دموکراسی، برای ایجاد جامعه مدنی مدرن، برای حفظ افغانستان و برای تحول افغانستان به طرف یک جامعه دموکراتیک میتونن نقش بازی بکنن که اساسی ترین شعارها را، عمده ترین و اساسی ترین اهداف باید مطرح بکنن. آنچه که قابل پذیرش است، آنچه که تحقق یافتنی است و آنچه که خواست مردم است او را طرح بکنن و زیر از یک چتر با هم متحد شوند. من فکر میکنم که شما دوستایی که خود اصولگرا میگیرین، شما در حقیقت یک قیامی را کردین بر ضد همون کسایی که در اولین مراحل ساختار تشکیلاتی یک جبهه فراگیر و یا یک حزب فراگیر یا یک نوزت فراگیر کار شکنی کردن و امو گروه، امو شخص، اما اینمی تنگ نظری خدا، اونمو انحصار طلبی را در ساختار امو حزبی که شما مورد نظرتان هستن در همین جا هم اینا عملی کردن و ما از شما انتظار از این داریم که سرعظمی اندیشه فکر کنین، علمبردار اعظمی باشین، برای اعظمی شعار بتین. سوال کردن اساتید عزیز، شما به خاطر دارین که نوزت فراگیری میهنی که باید تشکیل میشد در اونجا متشکل یک تعداد زیاد چهره ها، نخبه ها و سیاسیون بودن که باید به وجود میامد. در نشست اول یک شرکت وسیع وجود داشت، ولی در نشست بعد دوم اینمی کسایی را که دوستای عزیز ما از اونا شاکی هستن با یک نوع انحصار از را به طرف پرچمیزم، به طرف پرچمیزم یک جناح طرفدارای مرحوم ببرک کارمل، بازورم به طرفداری از یک قشر بسیار محدود او را کشاندن، بالاخره اونا به این مرحله رسید و ما از جمله کسایی بودیم که باز اونمو را بایکات کردیم به خاطر اینمی چیزی را که ما میخواستیم که یک چتر وسیع، بسیار وسیع کلی باید به وجود بیاید، او را در مقابلش اینا به همین شکل بودن و امروز با یک فریکسیون محدود تبدیل شدن. ما آرزومندی کرده بودم هفته گذشته که خدا کنه که این حرکت دوستای ما، یه حرکت دوستای ما به خاطر از این نبوده باشن که در جلسه کمیته مرکزی 50-50 و چه رقمی و فلان کس در عبری آمد و فلان نامد، اساس مسئله این نبوده باشه. من فکر میکنم که اگر از این چیزا فراتر برن و اینا علمبردار از این تشکیل یک نوزت وسیع و فراگیری ملی باشن، ما امرایشان خود بودیم، باعث افراد کار خواهد کردیم و این نظمی روم باعث یک تریبیون استفاده خواهد کردیم، ما کمکشان خواهد کردیم تا جایی که امکان داره و امکاناتی که ما داریم در اختیارشان قرار خواهد دادیم. تشکر. من میخواستم همین قرار عرض کنم برای امشب، برای شبای بعدی اگر همین پیشنهاد ما باختران عزیز این رهبر که باشد، اینمی به خاطر جنگ انداختن است مباشر عزیز، من فکر میکنم که مسئله رهبر هیچ باید مطرح نباشه، او را باز خود
کنگره وسیع، اجماع وسیع ملی یک تعداد را باید معرفی بکنه و باز اونا خودشان میفهمون که چه بکنن. بعد تشکر. مایک میگذارم. شب واقعا ما امشب شنونده بودم که تمام صحبت های دوستا را تعقیب کردم. آرزو هم نداشتم بحث بکنم، ولی چون آخر شب است وقت رفیوجی عزیز دست بالا نکرده بودن، میخواستم از ابتکار شما دوستا جناب یعقوب هادی عزیز و شما تلاش گرامی تمجید بکنم و آرزو دارم که این روم یک مسیری را پیدا بکنن که در اینجا دوستا بتانن بحثای بسیار مفید برای انداختن گفتمان وطنی و ملی سر مسائل عمده و اساسی وطن، سر ایجاد یک تشکل وسیع و فراگیر به خاطر عبور از این مرحله درناک که مردم ما با او مواجه هستند امیر برا بیندازن. ما توقع ما از امیر روم همی است که یعنی در یک خط ترقی خواهانه، در یک خط مردم دوستانه و در یک خط به خاطر ایجاد یک تفکر ملی دمی سمت حرکت بکنه، از همین قشر گرایی حزبی و سازمانی و گروهی بیرون شود. و ما آرزومند هستم که اونمو برداشته که در شبای اول ما از شما دوستا داشتیم امی به جامعه عمل بکنه و جامعه عمل بپوشه. با این مقدمه میخوایم عرض بکنم دوستا که صحبت ها بسیار جالب بود. واقعا در بعضی جاها بسیار عاطفی برخورد میشد، در بعضی جاها هم بسیار از عینک سیاه بدبینی. مثلا اگر در موضوع حزب دموکراتیک خلق افغانستان میاییم، یک تعداد دوستا بسیار عاشقانه و بسیار با جذبات از همه کرده های حزب دموکراتیک خلق افغانستان پشتیبانی و حمایت بی‌دریغ میکنن و یک تعداد دوستای دیگه هم بسیار خصمانه، بسیار همونطور بگویم که سیاه و تاریک میبینن همه چیزی گذشته را. به اون خاطر من میخوایم عرض بکنم که اینمی حزب دموکراتیک خلق افغانستان محصول اونم جامعه 40-50 سال قبل افغانستان و تحت تاثیر شرایط بین المللی امون وقت بگویم زمان بعد از جنگ جهانی دوم و انقطاب بعد از انقلاب چین، انقطاب به اصطلاح جهانی جنبش مارکسیستی به وجود آمده. اونمو را در مقالب در امو اوضاع و احوال آدم مورد ارزیابی و بررسی قرار بده، برنامه‌اش، اساسنامه‌اش، برداشت و درک رهبرا و تئوریسن‌هاش از اوضاع و شرایط تا با امروز بسیار فرق داره. ما در یک شرایط بسیار بهتر و خوبتر قرار داریم. نسل نو افغانستان در یک شرایط بسیار بهتر و خوبتر از به خاطر تحلیل اوضاع افغانستان بلکه مسائل اقتصادی اجتماعی جهان و افغانستان قرار دارن نسبت به وقتی که رهبرای حزب دموکراتیک خلق افغانستان قرار داشتن. اینه باید ما از این باید این مسئله را نادیده نگیریم. اما طوری که اعضای حزب دموکراتیک خلق افغانستان با آرمان و با یک رویای مقدس به خاطر خدمتگزاری به مردم افغانستان به اصطلاح عضویت همون حزب کمایی کردن، در پهلویش ما شما نادیده نگیریم که رهبری حزب دموکراتیک خلق افغانستان یا در کل مجموع حزب دموکراتیک خلق افغانستان دچار یک سلسله اشتباهات شدن که تأثیرات بسیار منفی را در انکشافات بعدی افغانستان داشته. به این خاطر ما انکار نمی کنیم از اشتباهات حزب دموکراتیک خلق افغانستان. بزرگترین اشتباه حزب دموکراتیک خلق افغانستان امی بود که اونمو چیزی را که در برنامه خود مطرح کرده بود از او عدول کرد. ما در یک تکست هم نوشته کردم که احزاب اقتدارگرا در زمانی که در اپوزیسیون باشن به خاطر دموکراسی مبارزه میکنن، شعار دموکراسی را میتن، ولی وقتی که در پوزیسیون باشن، وقتی که در اقتدار باشن و مخالفین سیاسی خود به اصطلاح و به زنجیر میکشن، یعنی دموکراسی را رعایت نمیکنن. احزابی که اقتدارگرا هستن، یعنی احزاب مارکسیستی
لنینیستی و احزاب اسلامگرا و به اصطلاح بنیادگرای اسلامی، اینها شما انکار نکنیم که در ماهیت خود احزاب اقتدارگرا هستند. شما اینمی حزب اخوان المسلمین مثلا ببینین، به همین حزب رای داد به خاطر امی که اینمی حزب یک تشکل موجود در افغانستان بود و در مصر بود. احزاب گروه های لیبرال و دموکراتیک به اصطلاح استحاله شده بودن در رژیم حسنی مبارک، یعنی امکان تشکل و ایران نداشتن که به قدرت دست بیابند. ولی وقتی که می حزب اسلامی اخوان المسلمین به اصطلاح رئیس جمهور انتخاب شد در پارلمان اکثریت به دست آورد، اینی حاکمیت مصر میخواست ایدئولوژی حساب کنه، یعنی مطابق اهداف اخوانی ایرا قانون اساسی را در بیاره و مخالفین خود به مرور زمان سرکوب بکنه که در همین مرحله گذار و در مرحله ساختن به اصطلاح یک نظام نو در مصر یک عمل نادرست بود. و بالمقابل همین اشتباه بزرگی را که لیبرال های به اصطلاح مصر کردن که با تکیه بر نیروی نظامی، با تکیه با کودتای نظامی رژیم که حداقل انتخابی بود سرنگون کردن و به اصطلاح رژیم نظامی رو دوباره جنرال ها رو به قدرت به اصطلاح مسلط ساختن که این وقتی که آدم به ارزیابی میگیره و بررسی میگیره گیج میشه که اشتباه در کجا هست. بنابراین در افغانستان هم همینطور شد. جبهه متحد ملی گفته میشد برای رسیدن به قدرت برداشت نادرست همی وجود داشت که ما این جبهه را مطرح میکنیم برای از اینکه به تنهایی حزب دموکراتیک خلق افغانستان یک حزب مترقی چپ در اصطلاح در اون شرایط آن وقت افغانستان قادر به این نیست که به اصطلاح نظام تعویض بکنه، بلکه باید با طبقات و اقشار دموکراتیک و با احزاب و گروه های دیگه در چتر یک جبهه وسیع ملی باید عمل بکنه با برسیدن به قدرت. گویا وقتی که به قدرت رسید با ضرورت به اون جبهه نیست. اشتباه بزرگ تئوریک و به اصطلاح عملی همی بود، بلکه حزب دموکراتیک خلق افغانستان با وجودی که کودتای نظامی از گرفتن قدرت سیاسی از طریق نظامی و غصب قدرت یک عمل غیر مشروع و غیر دموکراتیک است، ولی با آن هم برامون فضا و اوضاع و احوالی همون وقت که یکی از راههای رسیدن به قدرت، یکی از راههای تعمیم به اصطلاح سرنگونی رژیم‌های مستبد دست دادن به عمل نظامی بود، ولی با وقتی که به قدرت رسیده بود حزب دموکراتیک خلق افغانستان از موضع قدرت باید برای ساختن یک جبهه متحد ملی وسیع برای جمع‌آوری تمام نیروهایی که زینف در تحولات اقتصادی اجتماعی همون شرایط افغانستان نبود باید استفاده میکرد و این نیروها را به دور خودش با داشتن متحد میساخت برای ساختن افغانستان نوین. بلکه برعکس نه تنها کار صورت نگرفت، بلکه قشریگری، فرکسون بازی و حرکات خصمانه در مقابل به اصطلاح عملیات جناحی، سرکوب مخالفین و غیره. میفهمیم که این اشتباهات و چیزایی بود که هیچ کس از این کار کرده نمیتونه. دوستا رفیق عزیز و گرامی ما کاوی عزیز که شما بسیار همین مسائل مطرح کردین، من فکر نمیکنم که هیچ عضوی از اعضای حزب دموکراتیک خلق افغانستان و یا هیچ یکی از رهبران سابق حزب دموکراتیک خلق افغانستان از این گونه اعمال انکار بکنن. میرسیم به مسائل امروزی که دوستا سرش بحث دارن. همونطوری که همون وقت حزب دموکراتیک خلق افغانستان ساختن یک جامعه دموکراتیک به شعار خود در برنامه خود مطرح کرده بود، یعنی تقویه سکتور دولتی اقتصاد و تعقیب راه رشد غیر سرمایه‌داری و در نهایت باعث شعار آخرینش که گفته بود که ما ساختمان یک جامعه سوسیالیستی را باعث یک هدف غایی مطرح کرده بود. آن هم بر اساس همون تحلیلی که وقت اونا کرده بودن، بر اساس تحلیل موجود از اوضاع افغانستان باید اهداف باید مطرح شود. من فکر میکنم که هیچ یکی از ما شما در امیر روم و در تمام احزاب سیاسی وابسته به نیروهای چپ و داشتن تمایلات چپی همین شعار را مطرح نخواهد بکنن که ما میخواهیم برای ساختن جامعه سوسیالیستی در افغانستان حزب خود
برنامهش بسازیم، بلکه با داشتن امو آرمان ها، با داشتن امو رویاهایی که بالاخره باید یک جامعه بدون طبقات در افغانستان ساخته شود. آرزوهای بسیار نیک است، هیچ انسانی نمیتونه یا بدون یک آرمان باشه. نداشتن آرمان، نداشتن رویا انسان بیخی یک جسمی به اصطلاح بدون هدف تبدیل میکنه. ما با یک کمی رویای ساختمان سوسیالیسم در ذهن خود داریم، در دماغ خود داریم و او را میپروریم و در جهت تحقق گام به گامش عمل میکنیم، ولی باید ببینیم که اساسی ترین وظیفه در شرایط موجود چی است. اساسی ترین وظیفه در شرایط موجود به خصوص افغانستان، ببینید دوستا، اگر این وضع به می شکل ادامه پیدا کنه، اگر این اوضاع بحرانی منطقه به می شکل تحول بکنه، شما 20 سال آینده افغانستان چی گونه میبینید؟ آیا شما موجودیت افغانستان به می شکلش پیش بینی میکنید؟ آیا شما موجودیت همین پاکستان رو به می شکلش پیش بینی میکنید؟ آیا ایران، کشورهای همسایه آسیای میانه ما به می شکل باقی میمانه؟ ما چه آمادگی برای آینده 20 سال آینده افغانستان باید داشته باشیم؟ چگونه یک تفکر ملی ایجاد شود که افغانستان به حیث یک کشور مستقل، به حیث یک کشور متحد، به حیث یک کشور دارای حدود اربعه معین و دولت ملی باقی بمانه و ایجاد شود. اساسی ترین وظیفه به نظر من علمی وظیفه است برای تمام احزاب ملی و دموکراتیک و نیروهای ترقیخواه انسان معتقد به منافع علیه افغانستان همیست که افغانستان به حیث یک کشور مستقل با همین حدود اربعهش، با علمی به اصطلاح امکاناتی که فعلا در اختیار خود داره، به حیث یک کشور ملت باقی بمانه در همین حوادثی که فعلا در اطراف ما فرا گرفته. بعضا وظایف دیگری هست که مطرح میشه، اول به دور علمی شعارهای عام، به دور همین شعارهای بسیار اساسی، موجودیت افغانستان باعث کشور مستقل، انتخاب یک راه رشد ترقی که بتونه حداقل وسیع‌ترین قشرها را از دستاوردهای به اصطلاح انکشافی، از دستاوردهای اقتصادی مستفید بسازه. طبقات ما انمی باعث سوسیالیست‌ها، باعث کسایی که چپ میاندیشیم، بهترین شعار ما، بهترین مبارزه ما می خواهد باید باشه که خدمات اجتماعی به دسترس وسیع‌ترین قشرهای جامعه قرار داده شود در یک اقتصادی که در او بتونه دولت هم نقش داشته باشه، اقتصادی بازار آزاد هم بوده باشه، شکل کوپراتیفی و مشترکش هم بوده باشه. میتونیم که تحت اینی شعارها ما شما متحد شویم بدونی در نظر داشت از اینکه دیروز چگونه میاندیشیدیم، در کدام موقعیت قرار داشتیم، در کدام جناح قرار داشتیم، تحت کدام به اصطلاح انگیزه ها مبارزه میکردیم. فکر میکنم که برای اهداف امروز و آینده افغانستان به اساس برنامه هایی که برای بعداً باید مطرح میشه، ما شما یک کار وسیع سیاسی را باید برا بندازیم. و ما از شما دوستا مخصوصا جناب هادی و زاهد عزیز و گرامی آرزو میکنیم که اگر امکان داشته باشه هفته یک شب که روی خود باز میکنین، بر علاوه مسائل سازمانی و تشکیلاتی و حزبی و گپایتون که دارین که ما او را به احترام میبینیم و هیچ گونه مداخله نداریم تا فعلا، ولی من میگم که اینمی رقم یک سلسله مسائل اگر مطرح شود و دوستا از هر گونه گران به اساس سم بگیرن، مثل آقای کاوه، مثل آقای آسیایی، مثل جوش افغان عزیز، دوستای دیگه، و دعوت بکنین از کسای دیگر هم بیان بحث بکنن، صحبت بکنن سر مسئله همی که ما یعنی چی باید کرد که حاکمیت ارتجاعی سیاه نوع تیپی فاشisتی طالبی و بنیادگرای اسلامی در افغانستان مسلط نشود. خودش اساسی ترین وظیفه است به نظر من. عمده ترین وظیفه در شرایط موجود برای این نیروهایی که خود دموکراتیک، ترقیخواه، مدرنیست میدانند امی است که از تسلط نیروهای سیاه ارتجاعی عقبگرا بر سرنوشت مردم افغانستان جلوگیری شود. اینی یکی از وظایف اساسی است در پهلوی از اینکه مسئله اساسی حفظ افغانستان به عنوان کشور مستقل یک گپ جداگانه اساسی دیگر است. اول ما باید کشور داشته باشیم، اول ما باید به اصطلاح هویت ملی داشته باشیم و بعد از او
اساسی ترین یک ما همیست که اینمی سرنوشت همین ملت همین کشور به دست نیروهای بسیار سیاه عقبگرا به دستشان قرار نگیره. من دیگه شب وقت زیاد بحث نمی کنم. من تشکر میکنم از شما و امیدوار هستم که صحبت های من بسیار همونطور چرت و پرت و بدون هدف نبوده باشه و موضوع ملال خاطر دوستان